خداوندان به لطف خویش گویا کن زبانم را، بدی دارد مشرف کن دو چشم خون فشانم را. مرا در عشق خود مانندیت هم کن در این عالم، بی سوز از ذوق خود پیوسته مغز و استخوانم را. بغیر از معصیت در نامم چیزی نمی بینم، به دستی نفسی امارم مده دین و دیانم رو. اگر هر چند گناهگارم امید از رحمتت دارم، به حقی سیدی عالم متا کنان جهانم رو. بغیر از معصیت در نامم چیزی نمی بینم، به دستی نفسی اما رحمت دین و دیانم رو. به وقتی جان سپردن دیوی ملعون آیدم بر سر، زی چنگی آن لین یا رب نگه داری ایمانم رو. به حقی هشت صفاتی خود، به حقی ذاتی پاکی خود، به حقی هشت صفاتی خود، به حقی ذاتی پاکی خود، درونی جنت المأوا میسر کن مکانم رو. چو جامی گناهگارم امیدی مغفرت دارم، رها کن از سقر یا رب تو جسمی ناتوانم رو. رها کن از سقر یا رب تو جسمی ناتوانم رو. یا یک پگاهی در مسجد رسول، یک پگاهی در مسجد رسول، واز می گفتن با اهل قبول. جمله یاران هم از وعد و وعید، می شدن از قولیشان مستعید. یک فقیر ناگهان آمد زیدر، رویش از آبید و چشمش گشته تر. چون سلام کرد با خیرالبشر، شد به تعظیم و دو دستش پیش بر. روی خود گردان حضرت سوی و گفت مفلس مقصودت بگو.
گفت با حضرت که صدری کی بار کافر دارد به من قرض 1000 یا رسول الله نمی دارم نهان یک دو دختر دارم از مولی جان این پگاهی اید آمد آنجود هر دو دختر روزی دستم در برد چون نشد حاصل زی من یک دانه جو دخترانم برد آن کافر گرو روزی عید است و همه شادی کنان من غمی نهادم پیغمبران چون که کردیم قصه را مفلس بیان آب از چشمان حضرت شد روان جمله احساب نالان آمدن هر یکی هر صبح افغان آمدن آمد آنجا همتی حیدر بجوش نره زد آمد آنجا در خروش شد بیرون از میانی این همه شد به خانه دیدور و فاطمه فاطمه گفتا ای شیری خدا سازم از جان و دل خود را فدا چه رهد جانا که امروز زر چیست بر وجود نازکت این در چیست شعری مردان گفت پیشی فاطمه آن حکایت های مفلس را همه فاطمه گفت ای شعری خدا از من مسکین چی میخواهی بخوا گفت میخواهم حسن رو با حسین درگر مهنم به کافر برین چون که آمد پیش ما از التماس دخترانش را کنیم از غم خلاص فاطمه گفت امیری نام داد هر دو فرزندم به تو کردم نثار گفت اکنون شانه کن سرهایشان بعد از آن بوسیم سر تا پایشان فاطمه سرهایشان شانه کرد بعد از آن رو جانب غم خانه کرد می چکید از هر دو چشمش جوی خون چون که شده از خانه اش حیدر برون حیدرشان روزی سوی خانه برد دستشان بگریفت بر کافر سپرد گفتشان را گروگیر جهود تا که پیدا سازم این قرضیت زود حیدران مظلومه ها را شاد کرد چون زیبندی یا جهود آزاد کرد دختران را برد بر مفلس بداد مفلس بیچاره را کردن شد ای دخترانیان فقیر آزاد کرد چون زیبندیان جود آزاد کرد چون زیبندیان جهود آزاد کرد آن فقیری به نوارای شاد کرد
کافرشان را به سوی خانه برد، هم علی هم بر خدای خود سپرد. چار باغ داشتان کافر عیان، بردان شهزادگان را اندران. یک دو بیل داد بر هر یک کدام، کرد تعیین هر دو را در یک مقام. گفت بچگان از بری بودی من، چون که دایم بود این مقصودی من. چون مرا امروز به خدمت آمده، از برای من یک حوضه کنید. چون شود آماده حوضی بکران، آب بگذاریم در ویان زمان. این بگفت و رفت کافر با شتاب، خانه رفت و در بستر بخواب. یک دو بیل چون زدن شهزادگان، دستهاشان را بله کرد آن زمان. دست برگردن به هم آویختن، خون دل از دیدگان میریختن. هر دوشان گیسو به هم انداختن، رو به سوی حق تعالی ساختن. ای خداوندان ببین بر حال ما، گشته ایم امروز در غم مبتلا. غیری درگاهی تو ما را نیست، هیچ کس از حال ما آگاه نیست. چون توی افتادگان رو دستگیر، ما دو تن هم به کسیم و هم حسیر. دیدان کافر قیامت رو بخواب، خلقی عالم جملگی در اضطراب. یک تنابه بستن در گردنش، میزند آتش زبانه در تنش. میکشندش مالکان سوی جهیم، دید بر چشمش عذاب بس علیم. در تحیر ماند آنجا چون کنم، خیشتن را زین بلا بیرون کنم. مان اندر فکری کاری خیشتن، ناگهان دیدان حسن را با حسین. هر یک گل دسته ها بر سر زده، دامن همت در آنجای بر زده. آسیان از قهر دوزخ میکشند، بعد از آن بر سوی جنت میبرند. رفت کافر دامنیشان گرفت، پیشیشان ناله و افغان گریست. گفت سازیدم مرا ز آتش برون، من گذشتم جمله قرضم برون. ای اندر آن آتش ورا نگذاشتند، از میانی آتشش برداشتند. چون به خوابی خود برون از نور شد، کافر از خوابی گران بیدار شد. به سر و پا جانبی باغش دوید، بر سوی شهزادگان رو ورید. هر دو افتادند اندر اضطراب، ما چی میگوییم بر کافر جواب. لرزه افتاد بر اعضایشان، لیک کافر مان سر در پایشان.
عذر از پیششان آورید دستشان بگریف ایمان آورید گفت دانستم که دین شماست هم شفاعت رسم آیین شماست جامه و دستار ایشان را همه جمله را بردن پیش فاطمه اولم با درد با غم آمدن آخران شادان خورم آمدن چون که شد لطفی کریمی کارساز آن زمان رفتن حضرت در نماز چون که شد لطفی کریمی کارساز آن زمان رفتن حضرت در نماز یا الهی یوسفی را شاد کن از بند غم آزاد کن شاد کن از بند غم آزاد کن